شما قصهش میدونید. این موسی هست که وقتی حضرت عزرائیل نزدش میآید که یا موسی اجلت رسیده است، من به خاطر قبض روحت آمدم، یک بشت میزنه حضرت عزرائیل. حتی در خبرها آمده است که چشمش آویزان میشه و حضرت عزرائیل. پس چرا این سامری را چیزی نگفت؟ زیرا میگه این همون دجال است. دجال که بود حضرت موسی گفت فسحب، خارج شو، گم شو. حتی حضرت موسی را خداوند خبر کرد که تو در اینجا بند هستی، گفت در صورتی که قوم تو گوساله پرست شدیان. حضرت وقتی آمد احوال دید چنان به غضب آمد. حضرت موسی بسیار شخصی قوی بود و بسیار شخصی در دین متعصب بود و بسیار غضبناک بود. وقتی غضبش بالا میگرفت دیگه خش اداره کردن نمیتونست. هارون برادرش که اکش است، از خودش کلان است، از موی سر ریشش گرفت، تکانید، به زمین کشانید. گفت تو کجا را نگاه میکردی؟ من تو را برای چی مانده بودم در اینجا؟ وقتی که مردم گوساله پرست شدیان، وقتی الله پرست و گوساله پرست و صورت پرست شدن، تو چی کار میکردی؟ حضرت هارون از این ظلم موسی به افاقه آمد. گفت یا ابن لا تأخذ بلحیتی ولا برأسی. ای پسر مادر، گفت از ریش سر، از موی سرم نگی، سرم تو عیبی من نیست. من ترسیدم که حاضر اگر اینا را جزا بدم تو میگوی در میان بنی اسرائیل تفریقه انداخت هارون در نبودن من. از این خاطر من اینا را کاردار نشیدم که خودت بیای حکم کنی. حضرت موسی سامری را صدا کرد. گفت چی کار کردی بدبخت؟ گفت یا موسی همون پای که من دیدم حضرت جبرئیل که به تو وحی می آورد، از بس که می دانستم پای که الهی است، از همون ایزی پاش اندکی خاک گرفتم در داخل گوساله انداختم. گوساله صدا کرد. این مردم جاهل در پیشش سجده کردن. با وجود همون قدر غضبی که حضرت موسی داشت جزاش نداد. حضرت گفت فسحب فإن لك في الحياة ان تقول لا مساس. گام شو، گفت برا تو در حیاتت گفت به هر چیزی که برخری لا مساس میگوی، یعنی به من نرس، و هر چیزی که ترا ببینن اونا را هم لا مساس میگن که ما را به دستت نقب. و این عالم حکم میکنه. ببینه میگه حضرت موسی چرا این مرد که با شکنجه گرفتار نکرد؟ همون قومی که گوساله پرست شدن به غضب خدا گرفتار شدن، حضرت موسی امر کرد 70,000 نفرش به قتل رسید. 70,000 نفر. اما شخصی که سببگاری گوساله پرستی قوم شد، حضرت موسی گفت فسحب، برا گفت پیش من. جزاش نداد. چرا؟ زیرا حضرت موسی میدونست که این دجال است. حضرت موسی که پیغمبر خدا است میدونست که قتل این به دست یک کس فقط واقع می شود، به دست حضرت عیسی. از این خاطر گفت برا. اگر حضرت موسی نمیدونست که این دجال است قومش میکن. این موسی است که به یک مشت در مصر یک نفر از قبطی ها را کشته بود. شما قصهش میدونید. این موسی هست که وقتی حضرت عزرائیل نزدش میآید که یا موسی اجلت رسیده است، من به خاطر قبض روحت آمدم، یک بشت میزنه حضرت عزرائیل. حتی در خبرها آمده است که چشمش آویزان میشه و حضرت عزرائیل. پس چرا این سامری را چیزی نگفت؟ زیرا میگه این همون دجال است. دجال که بود حضرت موسی گفت فسحب، خارج شو، گم شو. بعد خارج شدن از نزد حضرت موسی ملک سرزمین های زیادی را تماشا کرد، با مردم آشنا شد، حیله و دسیسه ها را یاد گرفت. یکی از همون حیله و دسیسه ها تشکیل کردن گروه های مسانی. درباره مسانس که لاجا شما اطلاعات داره؟ میدونه مسان ها چی هستند؟ یعنی یک تشکیلات مخفی پنهانی که وقتی که نماینده هاش در او شرکت میکنن همدیگر را نمیشناسن، نقاب در رو کشیده میشینن در مجلس، فقط هم سردار شده دیگر را میشناسن. بار اول در تاریخ مسان ها را دجال تشکیل کرده است و همه گروه های مسانی در ابتدا از بنی اسرائیل ساخته شدند.
دجال بنی اسرائیل قوم یهود را عسکر اساسی خود قرار داده است در مبارزه بر ضد بنی بشر، خاصتا مسلمانان. و همین گروه های ماسونی مقصد اینا چی است؟ مقصد اینا آن است که به این گروه ها شخص های سرنفوذ با ثروت دعوت میکنن، جلب میکنن. آیسته آیسته به همون کش خود وقتی که در آوردن، از بس که پولی به حد کلان است، میبینن مثلا در سرزمین مملکت جوانهای با خرد و عاقل موجود هستند. یعنی چی؟ یعنی در مکتب ها میگردن نگاه میکنن، در مکتب های عالی میبینن که کدام دانشجو کارآمد است کدامش نیست. بعدا همون جوانای کارآمد جلب میکنن، خاصتا که جوان استودنت با پول تامین میکنن، مزد معاش میتن، شرایط امکاناتش میتن. بعدا برای آنکه صاحب وظیفه شوه و کریر کنه کمکش میکنن و از میان مردم همون سرزمین الیت حاصل میکنن، گروه های مخصوصی ماسونی خودشونه. آخر الامر وقتی که همون شخص به سر قدرت برداشتن، یگان وزیر شد یا از او بالاتر وقتی که پادشاه یا سرزمین شد، خدا میتشو همون ملک سرزمین گویا که دجال ضبط کرد، در زیر تصرف خود در آورد. متاسفانه امروز در عالم گروه های ماسونی به نهایت زیاد هستند. یکی از آن سبب ها که مثلا مسلمان ها به هم دیگر بیگانه هستند، پروا ندارن، فلسطین میزنن و مصری هاش پروایی ندارن، متاسفانه در همین است. افسوس، صد افسوس که ما نمیفهمیم، غضب میکنیم. چی سبب باشه؟ چرا این جوان مرگان نمیخیزن؟ چرا لااقل صدای اعتراض خودشون بیان نمیکنن؟ برای آنکه بسیاریاش مسانن، لشکری دجال هستند، به امر دجال کار میکنن. از کجا سر صدا بلند کنن؟ از کجا؟ انا قصه مورچه را من برای این تو گفتم، هر کس عقلش نمیگیره. و این دجال تا زمانی تولد حضرت عیسی گشت، سرزمین های همین اطراف بحر میانه زمین همش ضبط کرد، گرفت، دستخط کرد. وقتی حضرت عیسی تولد شد، آمد به شهر نزارت، به اون مکانی که عیسی تولد شده است. بعدا وقتی که حضرت موسی به بیت المقدس آمده بود، نزدش آمد، در بیرون در ایستاد. در بیبلی اومده است که یک مرد را داخل خانه میفرستد که خب بگو اگر تو پیغمبر هستی، دعوای پیغمبری داری، در پشت در کی ایستاده است؟ حضرت عیسی گفت در پشت در آنتی خریست ایستاده است، دجال. آنتی خریست یعنی که در زبان بیبلیت دجال آنتی خریست میگن. ما دجالش میگیم به او خاطر که پیامبر دجالش خوند. دجال در زبان عربی به معنای کذاب، یعنی دروغگو، بسیار دروغگو و مکار میآید. پیغمبر صلی الله علیه و سلم همون بدبختا و کافرایی را که نعوذ بالله دعوای پیغمبری کرده اند در تاریخ و شاید در آینده هم بکنن، همونا را با نام دجال یاد کرده است. در جامع السنن ترمذی اومده است، حضرت رسول الله صلی الله علیه و سلم فرماید انه سيكون في امتي الدجالون الكذابون 33. حضرت میگه که دجال های کذاب دروغگو در امت من 33 نفر ظهور میکنن. كلهم يدعي انه نبی و انا خاتم النبیین و لا نبی بعدی. هر کدامش ادعا میکنه که من پیغمبر هستم، در صورتی که من خاتم پیغمبرها هستم و بعد من دیگه هیچ پیغمبری نیست. یعنی که پیغمبر همون دروغگوها را، شخصایی که دعوای پیغمبری میکنن، با نام دجال یاد کرده است. از این خاطر ما همون آنتی خریست دجال میگیم. یا بابای حجی میگه که خرید دجال چی میشوه؟ ای پرتوی خرتونه خدا بگیره او خره. این بیچاره مردم حالی هم منتظر استودیان که دجال به خر میآید. دجال دیگه در استریبیتلا میآید، در راکت ها میآید، پرتوی که دیگه این خراتونه. او خرید دجال که مقصد خر است که بر ضد خدا خروج کرده است، خر است که بر ضد خدا ظهور کرده است، به این معنا میآید.
اما ببینید به حد مکار است بدبخت که قوم بنی اسرائیل که به چشم خود معجزه‌های حضرت موسی را دیدند، بنی اسرائیل که اکثر پیغمبرها از میان اونا خارج شدند، چی نوع گمراه و گوساله پرست کرد. پس ما و شما باید احتیاط باشیم. ببینه یک بدبختی به سعادت در خوجند ظهور کرد، یک به سواد جاهل، فامیل شریف بود والله اعلم، نعوذ بالله دعوای پیغمبری کرد. بعضی مردم او را با خانه هاشو دعوت میکردن که پیغمبر خدا به خانه ما تشریف بیار، نعوذ بالله. در عصر 2021 گفت موسی با یک مرد خیال که بدندش از شکاوت و زلال، صد گمانت بود در پیغمبریم، با چنین برهان این خلقی کریم، 100,000 معجزه دیدی زمن، 100 گمانت می فزود و شک زن. حضرت موسی وقتی غضبش کرد، یک نفر از بنی اسرائیل از یوخش گرفت که آخی لعنت خدا بر تو، گفت ای ملعون کافر، آخی تو در پیغمبری من شک داشتی، اینقدر معجزه ها را از من دیدی، هر کدامش با تنقید و با شک شبهه از مینه سرت میگذروندی. بانگ زد گوساله از جادویی، سجده کردی که خدای من تویی. اخوانه سوخته یک گوساله، یک ساحر جادوگر با گفت تو در پیشش سجده کردی. چه نبودی بدگمان در حق او؟ چه نکردی شک کنون ای زیشت خو؟ او چرا تو در حق او بدگمان نشدی؟ که شاید یکون حیله باشه، برای چی در سر تا در پیش یک بت گذاریدی؟ پیش گاو سجده کردی از خری، کرد گشت عقلت سید سحری سامری. سامری خود کی باشد ای سگان، که خدای برتراشه در جهان. در پیش یک گاو از روی خری و احمقیت میگه سجده کردی. وقتی خری دجال میگم یعنی خری احمق است که دعوای خدایی میکنه، نعوذ بالله. شما خیال نکنید که او دجال در بالای خر میآید، این گپا سر تو پرتوی. همین لفظ خر در یگان حدیث نه اومده است، در یگان نص شرعی نه اومده است. این مردم بیچاره ولی منتظرن که دجال در بالای خر سوار میآید. ما خود دیگه در خر سوار نمیشیم، دجال که حکمران جهان شود در خر سوار میشه. گاوی زرین بانگ کرد، آخر چی گفت؟ کحم خان را این همه رغبت شکفت. حضرت موسی را غضبش میکنه، آخر رو تو درگور میگه اینا باع گفت. خیلی باعی او شما چی عبرت گرفته که در پیشش سجده میکنه؟ آخر ما کلام خدا را میاریم، حکمت خدا را میاریم، پند نصیحت خدا را به شما میاریم. اینا یک گاو باع گفت. چی گفت است که این قدر شما خر شده در پیشش سجده میکنه؟ ولی متاسفانه یک گروه در بین ما پیدا شده است، دعوای تصوف عرفان میکنن و به حد جاهل هستند که به قبر پرستی مبتلا گشتیان، قبر پرست شدیان، خدا پرستا قبر پرست شدیان، مسجد روها قبرستان رو شدیان. افسوس صد افسوس. و دلیلشو چی است؟ میگن شیخای ما و پیرای ما دلشون میلرزونن. کش ما دلتون بلرزونه. یک نفرش گفتم ما خدا جان تماس کنه، رقص ها تمام اعضای بدنشون میلرزونن. حیفین دین. بعد همون رقص ها رو هم پیر میگیره، شما شیخ میگیره. اوه ای سر تمون به عقلای به فراست. در دنیا هر یک ساحر جادوگر است، خاصتا در هندوستان. همین مگه های هند، یاگه ها حیله های میکنن، در جا ششتگی در تلویزیون نشونش میتن، همون کرسیش از زمین هم میتر میخیزه. با در پیشش سجده میکنی که این کار دیگر رو کردن نمیتونن. سبحان الله. حضرت امام شافعی گفت اگر شیخی را دیده که در آسمان میپره یا در بالای آب میدوه قدمش تر نمیشوه، مغرور نشوه به او. شما اول ببینه که متابعتش به قرآن و به سنت پیغمبر صلی الله علیه و سلم تا چه حد است، گمراه نشوه. ما هم تاکید میکنم که بچهای عزیز گمراه نشوه، احمق نشوه. اکثر مردم از مسجد بیگانه میکنن. اینو شخصی که قوم مسجد است آیسته آیسته گم میشود، دیگه
از جماعت دور میشود. ها چی کار میکنی؟ در خانه میشینم ذکر میکنم. و ذکر در سرت مونه، ذکر در مسجد بیا در پیش مردم بکن. این دین جماعتی ای. خب قصه خودمون دوام میتیم که وقت کم است. قصه کوتاه. وقتی که حضرت عیسی شناختش گفت این انتی خریست است، دجال است، بر ضد حضرت عیسی شور و شر برداشت. آخر الامر کار به حد کشید که حضرت خداوند عیسی علیه السلام به آسمان برداشت. شما میدونه این قصه را. و بعدا با شروع کرد در میان مردم نصرانی چنان فتنه های انداخت که امروز دین نصرانیت به 2000 فرقه های متفرقه جدا شده است. ولی یهودی ها خدا را یهوه میگن. یهوه در بعضی روایات شیخ های ما اومده است که یهوه یکی از نام های ابلیس است. ابلیس پرست شو کردیان. تمام کوشش برای چی است؟ ما زمین باید آماده کنیم تا وقتی که همون مسیح یعنی همین دجال میآید او را به خوبی بپذیریم، قبولش کرده بتونیم. چرا در دنیا پراکنده میشوند؟ به اختیار خود میشوند؟ هرگز نه. یک برادر حاجی قصه کرد، حاجی فیض الله خدا عمرش دراز کنه، گفت در همین افغانستان با وجود همین قدر جنگ هایی که بود در زمانی حتی همون طالبان اومده بودن جنگ ها بود، در غزنی، در شهر غزنی بسیار یهودی ها رفته بودن، 2 نفرش مونده بود، برای همون سینگاگشون نگه داشتن. این همین قدر جنگ ها اونا در همون شهر بودن. در تمام دنیا نماینده شو هست، زیرا که مکانی که امر فرمانی دجال به اوجا میروه همین سینگاگ است. عسکری دجال هستند بنی اسرائیل. متاسفانه اکثریت چو خودشون نمیدونن. وقتی که امر شد که فلان جا بکش برو، حتما میروه. او دیگه حقوقی سرکشی نداره. چرا امروز ما حسد میبریم که این قدر اینو به مرادهاشون میرسن، در کجای چیکاری بخواهم بکنن؟ زیرا که یک کماندیر زنده دارن. کماندیر اینو دجال ای. بسیار زیرک است، بسیار با تجربه است، ثروت دنیا را همه را در زیر تصرف خود در آورده است. شاید کسی سوال کنه که آخه این دجال نخواست 3,500 سال زنده مونه، چی جای تعجب داره بچه‌ها؟ چی جای تعجب داره؟ وقتی که خدای تعالی به ابلیس علیه لعنه مهلت داد تا قیامت زنده میمونه، در صورتی که دیگر جنها تولد میشوند میمرن، ابلیس سبب اینه که تا روز قیامت زنده است. وقتی که خدای تعالی به حضرت عیسی علیه السلام مهلت داد، حضرت عیسی زنده است، ولی قبل از وقوع قیامت حضرت عیسی به زمین میآید و این دجالی بدبخت به قتل میرسونه. پس چی جای تعجب داره که خداوند متعال به یک شخص به خاطر فتنه مثلا همین 3,500 سال 3,000 سال عمر نده؟ ما و شما اکثریت ما الحمدلله میگیم که خضر علیه السلام زنده ای. حضرت خضر هیچ جای تعجب نداره. در حدیث اومده است، بخاری و مسلم روایت میکنند، این حدیث صحیح ترین حدیث هم از حضرت ابو سعید خدری رضی الله عنه، صحابی پیغمبر صلی الله علیه و سلم، که حضرت ابو سعید خدری روایت کرد، گفت یأتی الدجال و هو محرم علیه ان یدخل نقاب المدینه. وقتی که دجال میآید، میگه اندک پیشتر بدویم، وقتی که دجال میگه میآید یعنی آشکار ظاهر میشود. خودش آشکار نعوذ بالله پیغمبر اعلان میکنه و بعدا خدا اعلان میکنه. خدای تعالی بر او حرام گردانده است از سرحد مدینه عبور کردن. دجال تمام ملک ها را تصرف میکند غیر مکه و مدینه، بر روایات صحیحه پیغمبر صلی الله علیه و سلم، و غیر دمشق که در اوجا مسلمانان تحت سرپرستی مهدی در محاصره بودن، دیگه تمام ملک سرزمین ها را ضبط میکنه. اگه دجال میگه مدینه میآید به خاطر تصرف مدینه، اما خداوند از بس که حرامش گردونده است در اومده نمیتونه. در روایت اومده است حضرت رسول الله صلی الله علیه و سلم میگه لها یومئذ 7 ابواب علی کل باب ملکان. در همون روز مدینه 7 در داره،
در هر درش دو ملائکه خدا، دو ملائکه پهلوان قراول ایستادیان که دجال ندروید. وقتی که دجال نزول میکنه در نزدیکی مدینه، یک مرد از شهر مدینه خارج میشود. حضرت میگه هو خیر الناس، بهترین مردم به در عصر زمان. میآید نزد دجال، به دجال مراجعت میکند، میگوید اشهد انک الدجال الذي حدثنا رسول الله صلی الله علیه و سلم حدیثه. من گواهی میتم که تو دجال هستی، تو همون دجالی بدبختی هستی که حضرت رسول الله صلی الله علیه و سلم حدیثی او را به ما کرده است. دجال با گرد اطرافیاش مراجعت میکند، به مردم حوالی مدینه مراجعت میکند. وقتی که دجال نزد مدینه میآید، در حدیث اومده است که 3 بار مدینه میلرزه، سخت میلرزه. تمام فاسقا و منافقا دیگه شهر ترک میکنن. از ترس دجال نه، مدینه منوره برای خارج ساختن این همه حرامی ها، این همه فاسقا و منافقا میلرزه. دجال به همین فاسقا مراجعت میکند، میگه ارایتم ان قتلت هذا ثم احییته هل تشکون فی الامر. ببینید میگه اگر من همین مرد آوازی بکشم در پیش چشم تو، بعد از نو زندش کنم، آیا شما نعوذ بالله در خدایی من شک دارید؟ شک میکنید؟ در جواب میگن نه، اگر بکش زندش کنید ما میگیم تو خدا هستی نعوذ بالله. فیقتله ثم یحییه، میکشش از نو زندش میکنه. اینا استدراج میگن. وقتی که زندش میکنه، این مرد با دجال نگاه میکند، میگه والله ما كنت فیک والله ما كنت فیک اشد بصیرة منی الان. قسم به خدا میگه یقینم باز بیشتر شد که تو همون اعوری کذاب هستی، تو همون دجال ملعون هستی. این هر قدر که دجال کوشش میکنه دیگه کشتش نمیتونه. امام مسلم حدیث آورده است، بعد در پایانش میگه و قال ابو اسحاق یقال ان هذا الرجل هو الخضر علیه السلام. میگه ابو اسحاق، یکی از راویای حدیث، ابراهیم ابن سفیان، گفته است که همون مردی که بر ضد دجال برآمد و با دجال مراجعت کرد، من گواهی میتم که تو دجال هستی، این خضر علیه السلام بود. آن همون لحظه ده خضر علیه السلام به شهادت میرسه، شهید میشود. پس چی جای تعجب داره که اگر دجال عمری مدید دیده باشه؟ این هیچ جایی که نداره. خب قصه کوتاه. وقتی که نصرانی ها را متفرق ساخت، فتنه و نیرنگ های زیاد کرد، آخر الامر مانده می شود. به خاطر استراحت به همون جزیره ای که در اوجا بزرگ شده بود، کشتی سفر بر کرده و می رود. وقتی در ساحل فرمد، کشتی ها رخصت میکند، خود می آید که جاسوسه همراه 20 نفر ملائک خدا که به صورت آدم ایستاده بودند، با زنجیرهای بسیار غوث منتظرشان، از دست پاش میگیرند، در همون غاری که تولد شده بود در همونجا زنجیر بندش میکنن، میبندنش. این ساعت تولد حبیب خدا محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم بود. حضرت در همون وقت تولد شده است. مدت 63 سال دجال زنجیربند بود. امام مسلم در صحیح خود، مسلم هم میدونه نه بچه، انشاءالله قوم مسجدی ما خوب میدونن، صحیح مسلم در پهلوی صحیح بخاری است. صحیح ترین کتاب ها بعد قرآن عظیم شان حساب میکنن. این کتاب هایی هستند که در اینو یگان حدیثی ضعیف نیست. یک قصه را آورده است، قصه صحابی پیغمبر صلی الله علیه و سلم تمیم داری. همه قصه جاسوسه که گفتیم من این را از خودم نمیگم، این را از حدیث برای تو گفته استم. با گمان نکنه که همین فانتزیاش کرد رو آورده و از خودش چیزی لقلق داره. منبر پیغمبر صلی الله علیه و سلم جای افسانه گویی نیست برادرای عزیز. یکی از صحابه پیغمبر با نام تمیم داری که اصلش از فلسطین است، حتی میگن که زاهد فلسطین و اردن بوده است، بسیار شخصی بزرگ بود. این سردار نصرانی ها بود، یک کشیشی بزرگ بود. سال 9 هجری میوه مسلمان میشود.
و در نزد پیغمبر صلی الله علیه و سلم قصه‌ش میکنه. در حدیثی در صحیح مسلم اومده است که فاطمه بنت قیس رضی الله عنها روایت میکند بار میگه نماز خواندیم در مسجد نشسته بودیم، پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم امر کرد همه را که در جهات بشینه، الا مصلاکم، هیچ که گفت از جاش تکان نخوره. بعد حضرت میگه بالای منبر برآمد، تبسم کرد، گفت میدونی برای چی من تو کردم؟ اینا برادر مو تمیم داری مسلمان شد، سال 9 هجرت بود و این برای من یک قصه را کرد، یعنی همون چیزی را که من برای شما تحذیر میدادم همون را این با چشماش دید است و ثبوتش برای شما بازم بیشتر زاییدتر می شود. و قصه کرد. تمیم داری میگوید در کشتی نشسته بودیم، سیری بحر داشتیم، ناخواست دریا طوفانی شد، کشتیمان دیگر رهگم زد. وقتی که صبح شد و طوفان قرار گرفت دیدیم که در نزدیکی یک جزیره هستیم. همون زورقی که در پهلوی کشتی است زورق گرفتیم، در زورق سوار به جزیره خارج شدیم. کشتی‌های کلون به جزیره نزدیک نمیشوند، شما میدونید نه؟ اگر پورت نباشه، زیرا که خوف اون است که یک خرسنگ کلان است در زیر آب، اگر در خرسنگ بزنه کشتی و زیرش سوراخ شود تمام او کشتی از کار میبروید، سرنشیناش غرق میشوند. از همین خاطر کشتی در بین بحر لنگر میپرتوید، در همون جایی که مثلا چقر است بعدا در زورق ها سوار میبرویند. در زورق سوار میگه خارج شدیم به جزیره، یک حیوان آمد بسیار پشمینه، حتی میگه سرش از قفاش فرق نمیکردیم که کدام طرفش سره کدام طرفش قفا، وقتی خم شده و علف میچری. حیران شدیم، گفتیم سبحان الله این چی هیکلی مهیبه. ناخواست به زبان در اومد، گفت شما کی هستی؟ به زبان انسانی میگه، در جواب گفتیم ما یک قومی از عرب هستیم. تو کی هستی؟ با فکرم گفتیم تو شیطانی. نخو گو گپ زنه. گفت شما به همین غار داخل شوه، در داخل این غار یک شخصی هست بسیار احتیاج به صحبت شما داره. ما از یک طرف ترسان که این شیطان نباشه یگان زیان ما برسونه، از طرف دیگر وقتی که این سخن شنیدیم بسیار میل رغبت ما بیدار شد. از این خاطر به غار میگه رفتیم، دیدیم یک شخص بسیار موی سری جنگیله داره، یک چشمش اعور با زنجیرها بسته شدگی در دیوار. نزدش آمدیم، گفت شما چی کسید؟ گفتیم ما یک قومی از عرب هستیم، از بنی لخم و بنی جزام. میگه سوال کرد که شما را به خدا قسم نخلستان بیسان آیا هست؟ گفتیم بله هست. گفت ولی خشک نشدین خرمهاش؟ گفتیم نه. گفت تا زمان او نخلستان خشک نشود من آزاد نمیشم. سوال کرد از یک بحر دیگر، بحیره، از یک حوض دیگر که آیا آبش خشک نشده است؟ گفتیم نه، آبش جاری است. از یک چشمه دیگر سوال میکرد، گفتیم الحمدلله مردم از آبش استعمال میکنن. بعد گفت پیغمبر آخر زمان برآمد؟ گفتیم بله. افسوس صد افسوس وقت بود تنگ است، اگر من کلمه های حدیث براتون میگفتم خیلی راحت میکرده. گفت آیا گفت عرب ها تسلیم حکم پیغمبر شدن؟ گفتیم بله، در اکثر حالت تسلیم شدیان، ولی بعضی قبیله ها ماندیان، اما اکثر کل الکی تسلیم شدن. الکی پیامبر صلی الله علیه و سلم حکمش در نیم جزیره عرب مسلط گشته است، حکمش پهن شدگی است. بعد گفتیم تو کی هستی؟ یک سوال مو میکنی، تو را چرا زنجیر پیش کردیان؟ گفت من مسیح دجال هستم. مسیح دجال هستم گفت، و برای من خبر آمده است که تا زمان همون نخلستان نامبرده خشک نمی شود، تا زمانی که همون حوض آبش زمین فرو نمی برد، تا زمانی که چشمه نامبرده خشک نمی گردد، تا زمانی که پیامبر آخر زمان ترک دنیا نمی کند، برای من آزادی نیست. اما من گمان میکنم که نزدیک آمده است وقتی آزادی. همه چیز تمیم داری با چشمش دیده است.
نزد پیغمبر صلی الله علیه و سلم اومد، همین را قصه کرد و حضرت رسول الله صلی الله علیه و سلم از بالای منبر این را بیان کرد. پس من به همون شخصای مراجعت میکنم که میگن که دجال هنوز تولد نشده است. هی برادر از خواب غفلت بخیزی. و پیغمبر تمیم داری را نگفت که تو دروغ میگویی حالی دجال تولد نشده است. نه، گپی تمیم تصدیق کرد پیغمبر خدا، از بالای منبر به مردم بیان کرد، مردم تحذیر داد که هشتونه در سر تو بگیری. و با او کسایی که تا حاضر بیچاره گمان میکنن که دجال در بالای خر سوار می آید و بعد یک تلویزور در دست شای من میگه که اگر پدر و مادر تا نشان بتم نعوذ بالله بگن که همین خدا از قبول میکنه، در جواب مردم بیچاره میگفتیم بله، بعد تلویزور را کلوچت میکرد است ای بالای خر، بعد صورت پدرش اون مردک میدیده است که میگفت است که بچم نعوذ بالله همین خدای در پیشش تعظیم که او زمانو برفتم. هم مردم عصر 21 در زندگی میکنه. در یگان حدیثی که پونه اومده است، در یگان نسی شرعی ناومده است که دجال در خر سوار می آید، در یگان نسی شرعی ناومده است که تلویزور در تای کشش می آید. برعکس شیطان ها در خدمت چند. متاسفانه این هفته ما گپ تمام کرده نتونستیم، هفته آینده به اتمامش میرسونیم. من با شما صحبت میکنم که چه خیلی بین دجال و بین شیطان ملعون شرطنامه امضا شده است، یا همکار هستند، هم پیمان هستند. شیطانا در خدمت دجال هستند و همون شیطان امر میکنه به شکل صورت پدر اعرابی بیچاره میشود. در حدیث اومده است، بعد میگه بچه جان نعوذ بالله یمی خدای عبادتش کن. مردم بین این شکل بین این نمود گمراه میکنن. از این خاطر این دجال به قول اصح هست. علمای بزرگ عصر 20 از جمله بدیع الزمان سید نورسی تأکید میکنه که دجال هست. علمای حتی زمانوی، علمای مسلمانی که به علوم دقیق سر کار دارن مثل هارون یحیی یا قصه نویس نیستن، اینو پوست رمان نمی نویسن، اینو معلمای متماتیک و خیمیا و فیزیک هستند. هارون یحیی حتی در اینترنت چاپ کرده است که آیا همین دجال پیدا شده است یا نه. بله میگه این دجال هست، دجال عمل کرده است. از همین خاطر برادرای عزیز احتیاط کنه. همه همین فتنه هایی که در جامعه برپا می شود همه به وسوسه و به دسیسه شیطان است. در مقابل ما دشمنی بسیار خطرناک ایستاده است، دشمنی که سرور سرکرده آن دجال هست که تا وقت وقوع قیامت نمیمره. دشمن سردار دارد که بسیار تجربه ناک است، او انسان عادی نیست مثل ما و شما، تجربه 3,500 ساله داره و همین بدبخت در مقابل امت محمد صلی الله علیه و سلم ایستاده است و در شرطنامه‌ای که با همراه ابلیس امضا میکنن پونکت اولش همی است که امت محمد صلی الله علیه و سلم بالکل از روی زمین نیست کرده شود. نعوذ بالله. پس یگانه علاج مبارزه بر ضد این دجال ملعون و لشکر بدبخت بطالی آن اتحاد ما و شما است. چنگ زدن ما و شما بر ریسمان اعلا، به قرآن عظیم الشأن و به احادیث پیامبر صلی الله علیه و سلم و به شرایع، به مقصد به روایات و به آثار بزرگان ما هست. اگر همین کار نکردیم شیطان ملعون همراه این رفیقش دجال میتونه که ما را پراکنده کند. برای کاری بسیار لازم نیست. مسلمان به مسلمان جنگ میدازد، ثمرش استفاده بردن می. متاسفانه وقت تمام شد. دعا میکنیم که پروردگارا از شر دجال ملعون که حبیبت محمد صلی الله علیه و سلم این امت تحذیر میداد و به تو پناه میبرد، ما پناه میبریم زیرا ما عاجز هستیم. خدایا خداوند و قدمانمون راسخ و استوار در اسلام بزرگ بدار. خداوند و نگذار که این دجال با لشکر منفورش مردم مسلمان گمراه سازد. پروردگار عاقبت کارمون به خیر انجام ده و اسلام عزیز در سراسر عالم منتشر و پیروز گردان. اللهم انا نعوذ بك من الكفر والفقر. اللهم انا نعوذ بك من عذاب القبر وفتنة القبر. اللهم انا نعوذ بك من فتنة المسيح الدجال برحمتك يا ارحم.